بیا تا با هم دیگه بالاست مهتابی رو خیلی راحت تحلیل و تعمیر کنیم. این ترانس ها خیلی ساده ان و خیلی هم زیاد خراب میشن و میتونه منبع درآمد خوبی باشه. بیشتر خرابیاشون به این خازناشون مربوط میشه و این ترانزیستورهاشون. حالا خرابی دیگه هم دارن که با هم دیگه پیش میریم. اولین موضوعی که وجود داره از این چوک ها میگذره. روش تست چوک به چه صورته؟ مولتیمتر تو میذاری رو تست اتصال کوتاه، دونه دونه میخوام با هم دیگه تست کنیم. میذاری رو تست بوق، ببین این شکلی. این دوتا پایش که به هم دیگه وصله اومده به اینا وصل شده. این دوتا باید به هم بوق بزنه، یعنی این دوتا. اگه این دوتا باید بوق بزنن، اینا هم باید بوق بزنن. اگه اینها بوق زدن، خب این ترانس ها سالمه. حتی اگه اینا خراب بودن ارزش تعمیر نداره، یعنی اگه بوق نزد دیگه اینا خرابن دیگه. اینا ارزش تعمیر نداره چون وقتی اینا میسوزه باعث میشه بقیه قطعات هم بسوزه. پس دیگه کاریش نداشته، مثلا دیگه به فکر تعمیرش نباشه. حالا بریم خرابی بعدی. خرابی بعدی که خازنه. خازن رو خیلی راحت میتونی روی تست خازن قرار بدی مولتیمتر تو و دو سر خازن رو اندازه‌گیری کنی این شکلی. ببین باید رو خازن قرار بدی اینجا. اندازه‌گیری خازن انجام میدیم. وای میسیم ببین الان زده 21 میکروفاراد. خب این 22 میکروفاراده. خب وقتی اندازش تقریبا باهاش برابر بود، یه تولرانس داره، این یعنی سالمه. معمولا هم وقتی اینا دیگه خرابیشو مثل خرابیای بردای دیگه نیست که ESR اون رو تغییر کنه و خیلی اتفاقای دیگه. معمولا اگه خراب بشن باد میکنن، خیلی واضحه چون جریان زیادی ازشون میگذره، اینجوری سیاه رنگ میشن. خب من یکی دیگه باز کنم ببین اینجا رو ببین. خب اینم از این. حالا خرابی بعدی که ما داریم سر ترانزیستور هاست. این ترانزیستور ها معمولا حالا اکثر موارد 13205 میذارن. اینم 13205 و حالا مدل های دیگه. ولی خرابیشون به چه صورته؟ به صورت تست اتصال کوتاه معلوم میشه. دستگاهتو میذاری رو تست بو. خب 3 تا پایه داره دیگه. 2 تا پایه کناری رو به هم دیگه میگیری، نباید بوق بزنه. وسطی رو هم میگیری، نباید بوق بزنه. کناری هیچ کدوم از اینا نباید بوق بزنه. و اگه بوق زد دیگه خیال راحت اینا خرابه. البته توی بعضی از مواقع این بغلاش، یعنی دو تا پایه کناری به هم بوق میزنه که اونو دیگه بعد از برد دراری و چک کنی. بهترین راهش هم اینه که قطعه تو اینجوری بگیری، میای خیلی راحت این شکلی پایه رو گرم می‌کنی و قطعه در میاد. بعد از اینکه قطعه رو در آوردی چیکار می‌کنی؟ اون رو با استفاده از یک تستر T4 یا حالا T7 چیزی اینجوری میزنی. اگه ببین الان به من گفت که سری NPN و این ترانزیستورش سالمه. اگه ترانزیستورش دیگه با این راحت میتونی تست کنی. اگه نه با مولتیمتر هم میتونی تست کنی. حالا اگه این وسیله رو نداری چه شکلی با مولتیمتر؟ ببین این مولتیمتر تو میذاری رو تست دیود. ببین اینجوری میگیری، نباید بهت راه بده. این شکلی میگیری، تقریبا باید یه دیود رو اینجا ببینی، برعکس میکنی دست تو، اینجا نباید چیزی ببینی و اینجا هم باید اون دیود رو ببینی. به همین سادگی این هم تست میشه با استفاده از مولتیمتر تو حالت تست دیود. خب فقط یادت باشه زمانی که این ترانزیستورهاش میسوزه این دیودهای کنارش هم مهمن، یعنی این دیودها هم میسوزن. خیلی راحت تست دیودها هم که دیگه مولتیمتر دو تست دیود قرار میدی، چیکار میکنی؟ از یه ور باید بهت راه بده، از یه ور نباید بهت راه بده. فقط یادت باشه که اگه دیودی سوخته باشه بوق میزنه. رو تست بوق میزنی این شکلی. ببین اگه اینجوری بوق بزنی یعنی اون دیود شما سوخته. ولی چون که این دیودها با یه سری چیزای دیگه سری موازی شده احتمال داره خطا بیفته. برای همینم بهتره که یه پایه دیودت از برد جدا کنی. یه پنسفر می‌داری این شکلی که این دیگه اصلا دیگه داغون شده. خب پایه‌اش رو میگیریم، این شکلی و پایه رو جدا میکنه. اینه. خب ببین من یه پایه‌شو جدا کردم، مولتیمترم رو تست دیود میذارم این شکلی و این یه پایم ببین این ور بهم راه نمیده، برعکسش باید بهم راه بده. ببین الان این دیود من سالمه و وقتی که شما این ترانزیستورات سوخته بود این دیودها رو هم باید چک کنی. یه اتفاق دیگه هم که توی خیلیاشون شایعه اینم بهت بگم اینه که مقدار این مقاومت ها کم میشه
یعنی به مرور زمان که اصطلاحاً گرم میشه و کار میکنه این مقدارشون کم میشه و اینم باز خودش باعث میشه خراب بشه. یه نکته دیگه هم باز اضافه کنم، اگه دیدید بالاست مهتابیتون یعنی چشمک داره میزنه، مثلا یه ساعت کار میکنه بعد از اون به حالت چشمک زدن در میاد، اون خازنش خرابه. خیلی راحت میتونی خازنش رو عوض کنی و درست بشه، میتونی خازن ظرفیت بیشتر قرار بدی، خیلی راحت میتونی اینا رو تعمیر کنی، چون مصرف خیلی زیادی دارن و خرابی‌های خیلی زیادی دارن، درآمد خیلی خوبی میتونه داشته باشه. اگه تمایل داری که تعمیرات برد الکترونیکی درآمد خوبی داره رو یاد بگیری و تازه کار هستی، من به دوره نقره‌ای رو پیشنهاد میکنم. دوره نقره‌ای چه دوره‌ایه؟ یه دوره مخصوص مبتدی‌ها، همه چیزا رو از 0 تا 100 بهت میگم. این بردم یعنی دقیقاً همین بردو برات میفرستم توی خونه و اینو تو جلو دستت میذاری و من ویدیوهایی که بهت میدم تحت عنوان دوره نقره‌ای تست کردن این قطعات و ولتاژ گیری رو همین برده، یعنی تو انگار سر یک کلاس معلم خصوصی نشستی و برد تمرینی که قراره بیای سر کلاس اینجا بشینی من بهت بدم که باهاش تمرین کنی، اینو برات میفرستم توی خونه، چای تو میخوری، کیکت هم میخوری، تمریناتت هم یاد میگیری. دیگه چی از این بهتر؟ برای اینکه بخوای توی دوره ها شرکت کنی باید وارد سایت پرچم بشی. توی بایو پیج آدرس سایت رو گذاشتم، توی گوگل هم میتونی سرچ کنی سایت پرچم، یکی از بهترین و معتبرترین سایت های ایرانه، نماد اعتمادم داره که با خیال راحت میتونی هر دوره‌ای دوست داشته باشی تهیه کنی و لذتش